занону бонувони ноҳияи вахш бо истифода аз мавсими мусоид ки маҳсулоти тару тоза фаровон аст барои давраи зимистон омодагӣ гирифта дар ин доира анвои гуногуни маҳсулотро дар шакли хушк ва консерва захира менамоянд. онҳо бо масъулияти баланди рӯзгордорӣ ҳамасола баҳри таъмини талаботи оилаи худ бо анвои гуногуни серғизо дар давраи сардиҳои сол омодагӣ гирифта ба миқдори лозима маҳсулоти гуногунро бо риояи талаботу қоидаҳои санитарию нигаҳдорӣ захира менамоянд. имрӯзҳо бо истифода аз мавсими мусоид дар баробари истеъмоли сабзавоту меваҷоти тару тоза ҳамзамон тавассути хушконидан ва консервакунонӣ онро барои зимистон омода менамоянд. ما تو 300 400 تا 500 دونه بانکا کنسروانی میکنیم. ما چخیلی که میبینید نمیقدر کادو رو هم ذخیره میکنیم. ما میوه های خشک کننده رو که در وقت زمستون بو از میوه های خشک بوزشان شربت تیار میکنیم. ما در زمین های نزد حولگی زمین های پرزیتیمون گندم جوری مکه ذخیره میکنیم برای زمستون گذارانی ما آمادگی میبینیم و پور از زمستونمون رو با این نمود همین به هم میگذارونیم. با اندیشه بانوانی روزگاردیده ذخیره کافی محصولات غذایی مخصوصا در دوره فراوانی آن امکان میدهد که در موسم زمستان نه تنها سبد استعمال اویله را پر سازیم بلکه توسط کم کردن وابستگی از بازار بودجه اویله را نیز صرف نماییم. طبق اطلاع با مقصد بازم تقویت بخشیدن روند آمادگی و به دوره زمستان از حساب زنان و بانوان صاحب تجربه در جماعت‌های شهرک و دهات ناحیه وخش با اصول خانه به خانه میان ساکنان صحبت و واخوری‌ها راه اندازی کرده می‌شوند. با کل مادران خانه‌نشین در دهه‌ها و در جماعت‌ها با آنها از نزدیک صحبت و واخوری‌ها می‌گذرونیم طبق همین ثمرانک استفاده بردن و اینچنین به اسرافکاری راه ندادن مادران و ذخیره کردن زمستان صحبت و واخوری‌ها می‌گذرونیم. من باوری کامل دارم که هر یک زن تاجیک هر یک مادر تاجیک برای خوب و گوارا گذراندن دسترخوان پرناز نعمت خود برای آمادگی زمستان همه جانبه تیاری خوب دیده ایستادند. طور زنان با عنوان ابراز داشتن در برابر ذخیره محصولات آماده گردیده از حساب سبزیجات و میوه‌جات همزمان ماش، لوبیا، غلب و دیگر انواع غذایی را نیز در انبارها برای مهلت معین نگاه می‌دارند. در این زمینه در شهر و نواحی ولایت کارگاه و کارخانه‌های استحصال شربت میوه و سبزیجات فعالیت پرثمر دارند. در ناحیه یوم برای تطبیق عملی نقشه و برنامه‌های حکومت جمهوری تاجیکستان که با پورگی برای رشد ساحه‌های اقتصادی و اجتماعی مملکت و تامین زندگی شایسته ساکنان روانه گردیده است، تدبیرهای سریع اندیشیده می‌شوند و آنها مرحله به مرحله به نتیجه‌های نظررس استحصالی و آبادانی نائل گردیده ایستادند. بخشیده به جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در ناحیه از حساب همه سرچشمه‌های مبلغ‌گذاری تعمیر و از نوسازی و بنیاد 498 انشاءات گوناگون تعیینات به نقشه گرفته شده است که بنیاد 80 عددی آن به جماعت دهاتی به نام حسن حسینوی ناحیه راست می‌آید. به نقشه گرفتیم که 80 عدد انشاءات جشنی را تا دوره 35 سالگی استقلالیت و ادمون رسانده پیشکشی مردم گردانیم و در 11 تا انشاءات دیگر باشد الکی کارها آغاز شده مردم با یک ذوق بلند با یک دلگرمی بهر آبادانی کشور تلاش دارند. با در نظر داشت موجودیت محصولات خام محلی در حدود جماعت دهاتی حسن حسینوف کارگاه استحصالی جمعیت دارای محصولاتش محدود نوری ارباب مورد استفاده قرار داده شده است که در آن با استفاده از دستگاه و دیگر لوازمات ضروری کارکرد میوه و سبزیجات برآمده مانده شده است. در کارگاه 6 نفر اساساً زنان و بانوان محلی با کار تامین گردیده از سبزیجات و میوه‌جات نامگوی زیادی محصولات از جمله شربت و مربا و سبزیجات کنسرو کننده شده را استحصال نموده در مغازه نزد کارگاه و دیگر منطقه ها پیشنهاد ساکنان می‌گردانند. ساکنان جماعت دهاتی به نام حسن حسینوی ناحیه یاوان اجرای عملی برنامه‌های استراتژی حکومت جمهوری تاجیکستان بخصوص تامین امنیت عضوقواری را هدف خویش قرار داده با این مقصد بهر رویانیدن حاصل دلخواه محصولات گوناگون از زمین‌های کارمی در اختیار داشته ثمرناک استفاده می‌برند. ساکنان بخصوص بانوان صاحب تجربه دهات با استفاده از حاصل فراوان و خوشصفتی اساساً قده‌های نزد حولگی و باغات برای تامین روزگارشان در دوره زمستان خشک میوه، شربت و کنسرو و دیگر نامگوی محصولات غذایی را ذخیره می‌کنند. دستور سپارش‌های حکومت جمهوری بهر آن روانه کرده شده است که ما باید از یک زمین کارم آبی توسعه حاصل گیریم. یعنی گذراندن کشتی تکراری باید در جماعت‌های دهات، در زمین‌های پرزیدنتی، در زمین‌های نزد حولگی که ساکنان باید رواج رونق داده شود.
با مقصد اجرای سریوقتی و حتمی دستور سپارش‌های حکومت جمهوری تاجیکستان در سمت استفاده مقصدناک و ثمره‌بخش هر قطعه زمین کارم، وسعت کارهای سازندگی و بنیادکاری در محل، آماده نمودن ساحه‌های اقتصادی و اجتماعی برای دوره زمستان، تعمیر و آماده کردن مؤسسه‌های تعلیمی برای آغاز سال نو خوانش، نظارت و تربیت درست فرزندان در راه و تندرستی و خویشتن‌شناسی، استفاده درست و پرداخت سریوقتی حق خدمت‌رسانی‌ها بخصوص آب و برق و دیگر مسائل مربوطه، گروه‌های کاری مقامات محلی با ساکنان صحبت و واخوری‌های فهماندهی انجام داده ایستادند. حسن زاده گلیزار، دلیر شریف، نمازلی ارگش، مخصوص برای برنامه هفت روزی خطلان.